درود عزیزان، من نیما نوروزنژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به اولین قسمت سریال بامباشکا یا یک فرد کاملا متفاوت یا شخصی دیگر یا نیمه تاریک من هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم روشن کنید. هان درشال و بوراک دنیز بعد از فیلم عشق حرف حالیش نمیشه 2016 این بار در ژانری متفاوت اما باز هم عاشقانه در کنار هم بازی میکنن. لیلا دادستان کشوریه و از شهری به اسم موش به استانبول اومده و قراره که کارشو اینجا ادامه بده. کنعان خبرنگار و مجری شبکه خبر هستش و به خاطر دغدغه‌هایی که نسبت به مردم داره پاشو فراتر از محدوده کاریش میذاره. مثلا با کارفرما و صاحب معدن که معدنکاراش زخمی و کشته شدن مصاحبه میکنه و توی پشت صحنه دستشو رو میکنه. به خاطر همین اتفاقی که میفته با رئیسش که دوست صمیمیش میشه توی رستوران دارن صحبت میکنن که چشمش به یه دختر زیبا یعنی لیلا میفته. لیلا با دوستش داره شام میخوره که دوستش مجبور میشه بره و کنعان و لیلا چشم تو چشم میشن و کنعان سعی میکنه بره سر میز لیلا بشینه و باهاش معاشرت میکنه و مشروب میخوره و آخر سرم بهش پیشنهاد رقص میده. کنعان دچار بیماری دو شخصیتی یا چند شخصیتی هستش. بعد از شام میره به سراغ یکی از افراد پولدار و مشهور ترکیه که خدمات خیریه هم انجام میداده و اون رو با چاقو میکشه. صبح اخبار این قتل پخش میشه و میگن که آلت طرف هم بریده شده و کنعان میخواد خبر رو پخش کنه و از اونورم لیلا با دادستان ارشد ملاقات میکنه و پرونده این قتل رو بهش میسپرن. مادر لیلا با پسرش توی زندان ملاقات میکنه. لیلا وقتی که میره سر صحنه قتل متوجه میشه که چشمای مقتول آبی هست و خیره شده به یه جایی. تو اتاق کالبد شکافی دوربین میذارن و از دختر مقتول تاییدیه میگیرن که این آدم پدرش هست. از اونور یه شاهدی پیدا میشه که میگه من قاتل رو دیدم. لیلا متوجه میشه که اون مجری تلویزیون یعنی کنعان پسر دادستان ارشد هست. میگه به پدرش خبر بدین و خودش رو هم بخواین که بیاد اینجا. کنعان وقتی که به دادسرا میاد شاهد رو میارن و ازش میپرسن که آیا این مرد بود که قتل انجام داده؟ میگه نه، من فقط میخواستم ببینمش. همیشه دوست داشتم که از نزدیک ببینمش و میاد در گوش کنعان میگه با دخترش تماس بگیر. شاهد رو میبرن که از نظر عقلی چکاپش کنن ببینن در سلامت روان هست یا نه. لیلا شک میکنه به چیزی که پیرمرد گفت و اصرار میکنه که کنعان اونو بهش بگه. کنعان میگه گفت که دوستت دارم. لیلا دستور میده که کنعان رو شب نگه دارن و کنعان مجبور میشه که بگه شاهد بهش گفته دختر مقتول همه چیز رو میدونه. کنعان بعد از دادسرا پاشو فراتر میذاره و میره خونه دختر مقتول و میخواد ازش بپرسه که آیا پدرش با کسی مشکل داشته یا نه، که اونجا صدف دختر مقتول باهاش برخورد میکنه و بیرونش میکنه. به لیلا خبر میدن که کنعان رفته خونه دختر مقتول. لیلا شماره کنعان رو گیر میاره و زنگ میزنه و بهش میگه باید از خانواده مقتول دور باشی و مراقب باشی. مادر لیلا بهش زنگ میزنه و میگه شنیدم که اومده استانبول. پدرت مریضه و سکته کرده. بیا ببینش. لیلا وقتی که میره خونه مادرش اونجا ما متوجه میشیم که یه اختلاف شدیدی توی خانواده هست. به دلیل اینکه برادر لیلا مست بوده و میزنه به یه دختری و اونو میکشه. مادر لیلا میخواسته دیه اون دختر رو بده و اونا هم از شکایتشون صرف نظر کنن که لیلا نذاشته این کار انجام بشه و الان به جز پدرش با همه خانواده حتی زن برادرش هم مشاجره و مشکل داره و به خاطر همینم تو اون خونه نمیمونه. پدر لیلا بهش میگه به خاطر اینکه توی مسابقه فوتبالی که تماشا میکردم گل زده نشد سکته کردم. پدر کنعان یعنی دادستان ارشد توران بهش زنگ میزنه و میگه چرا تو رو خواستن که بری به دادسرا؟ اونم میگه یه سوء تفاهم کوچیک شده بود. لیلا صبح که بیدار میشه وقتی اخبارو میبینه متوجه میشه که چشم مقتول رنگی نبوده. زنگ میزنه به پزشک قانونی و اونا هم میگن لنز آبی توی چشمش بوده. پدر کنعان از لیلا راجع به اون شاهدی که گفته بود من قاتل رو دیدم سوال و جواب میکنه و لیلا میگه چیزی نبود. خواسته بود که با آقا کنعان بیشتر آشنا بشه. توران به مدیر زنگ میزنه و میگه اگر شاهد رو پیدا کردین اول به من خبر بدین. یه ایمیلی برای کنعان میاد که عکس یه عروسک و زیرش نوشته تنها چیزی که توی جنگل رها کردم فقط جسمش نیست.
رئیس کنان میگه این یعنی چی؟ کنان میگه خب مشخصه که دارن با ما سر و کله میزنن. لیلا به محل جنایت برمیگرده و میره همون جایی که مقتول افتاده بود و دراز میکشه و متوجه میشه که یه شیء نورانی اونجا میدرخشه. وقتی نزدیک میشه یه عروسک اونجا میبینه که با یه نوار پر شده میگه سلام، میخوای با من بازی کنی؟ کریستال آویزون شده و عروسک رو به پرونده جنایی اضافه میکنن. کنعان به لیلا زنگ میزنه و میگه تو محل حادثه اسباب بازی خرس پیدا کردین؟ لیلا میگه تو از کجا اینو میدونی؟ نکنه که این اطراف هستی و شک میکنه که ماموراش به کنعان خبر داده باشن. مراسم قدردانی و ختم مقتول داره اجرا میشه. کنعانم به مراسم اومده ولی لیلا بهش تذکر میده که صدف خانم از شما خوشش نمیاد، ازش دور بمونی. لیلا میره نزدیک صدف دختر مقتول میشه و عکس عروسک رو بهش نشون میده و میگه شما همچین چیزی رو میشناسین؟ این براتون آشنا نیست؟ صدف توی فکر میره و میذاره میره. کنعان به لیلا میگه اگر دقت کنی فقط صدف عکس پدرش رو به سینه‌اش نزده. صدف شروع میکنه به سخنرانی کردن در مورد کارهای خیر پدرش و بعد یه دفعه پدرش میاد توی ذهنش و اشاره میکنه که این حرفا رو نزن. صدف میگه پدر من کارهای خیر کرد برای دخترای دانش آموز. اما شما نمیدونی که به بعضی از اونا تجاوز کرد. حمدی آتیلبای پدرم برعکس تصویری که در جامعه داشت خیلی آدم بیشرفی بود. پس فطرت و کثافت بود. تجاوزگر و خواهان تجاوز بود. شوهر صدف دخترشون رو با خودش میبره و برادر صدف هم میاد جلوشو بگیره و جو اونجا به هم میریزه. صدف میگه مامان مگه تو نمیدونستی؟ چرا جلوشو نگرفتی؟ من 2 بار خودکشی کردم. جو اونجا کاملا به هم میریزه و لیلا میره صدف و از تو دست برادرش میکشه بیرون و با خودش میبره. لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتونم بفرستین. بعد از این قضیه کلی زن و دختر زنگ میزنن و ادعا میکنن که حمدی آتیلبای بهشون تجاوز کرده. کنعان از لیلا میپرسه هیچ وقت دلت نمیخواست جای قاتلش باشی؟ دلت خنک نمیشد؟ از اینکه این طرف رو بکشی؟ لیلا میگه اگر این آدم حتی تجاوزگرم باشه بازم یه انسانه، باید دادگاهی میشد و اینکه یه انسان رو بکشی کار درستی نیست. کنعان میگه اون یارو خیلی پولدار بود، اگر میرفت زندان آزادش میکردن، ولی من به قاتل حسودیم میشه. فضای مجازی رو دیدی؟ داره به قهرمان تبدیل میشه. بعدم از لیلا تمجید و ستایش میکنه به خاطر کاری که امروز انجام داده. پدر کنعان اونجا میبینتش و نگران میشه که چرا پسرش وارد این قضیه شده و بهش میگه صبح بیا با هم صحبت کنیم و مامانت هم تو رو ببینه. توران آدرس شاهد رو پیدا میکنه و میره پرسجو میکنه. یکی اونجا میگه این اوستا ادریسه، 3 ساله که از اینجا رفته، تو محله دولاب لاستیک فروشی زده. اوستا ادریس داره توی مغازش چایی میخوره و یه عروسک ربات کنارش و داره اخبار رو گوش میده. لیلا توی دادسرا از صدف دختر قاتل تشکر میکنه به خاطر جسارتی که امروز از خودش بروز داده و بهش میگه اگر میخوای برات مأمور میفرستم. یه مدت ازت محافظت کنیم. ولی صدف میگه من یه دختر دارم و باید برم پیش اون. لیلا کارتشو به صدف میده و میگه هر ساعت از شبانه روز که خواستی میتونی بهم زنگ بزنی. بعد از رفتن صدف به آدماش میگه فیلمای دوربینای امنیتی رو چک کنین. سیگنال گوشیاشون همه چیزشون رو ردیابی کنین. حتی از خدمتکارای خونه هم بازجویی بشه. بعد از امشب همشون مشکوک هستن. کنعان موقع بریدن لیمو دنبال چاقو میگرده ولی پیدا نمیکنه. به لیلا زنگ میزنه و راجع به پرونده صحبت میکنه و سعی میکنه که مجابش کنه که یه شب توی یه رستوران با هم دیگه صحبت کنن و لیلا میگه من از اون زنا نیستم که اینقدر ساده باشم که بخوام این چیزا رو باور کنم. صبح کنعان به خونه پدر و مادرش میره و سعی داره که بفهمه پدرش دیشب روی چه پرونده‌ای کار میکرده که تا صبح خوابیده. پدرش چیزی راجع به تحقیقات دیشبش بهش نمیگه و موقعی که کنعان داره از خونه پدرش میره متوجه زخم روی انگشتش میشه. کنعان شب به صورت ناشناس با لیلا تماس میگیره و بهش میگه کاری که بهت میگم رو انجام بده. یه تاکسی بگیر و به این آدرسی که میگم بیا. لیلا به اکیپش خبر میده که هماهنگ کنن و به اون آدرس بیان. وقتی که وارد رستوران میشه با کنعان مواجه میشه و بهش میگه این چه شوخی هست که داری میکنی؟ تو مریضی؟
بعدم اکیپش رو کنسل میکنه. عصبانی میشه و میخواد برگرده که کنعان به دنبالش میره. ازش عذرخواهی میکنه و مجابش میکنه که برگرده. بعدم توی رستوران از لیلا میپرسه اگر واقعا قاتل بهت زنگ زده بود چی؟ لیلا به اسلحه کمرش اشاره میکنه و میگه این هستش. بعدم کنعان متوجه میشه که لیلا داره دنبال خونه میگرده و اجاره های استانبول خیلی بالاست و نمیتونه خونه پیدا کنه. بعد از اینکه لیلا با تاکسی میره، کنعان به یه نفر زنگ میزنه و میگه برای یکی از دوستام خونه لازم دارم. صبح با تماس مشاور املاک، لیلا و دوستش با خانم مشاور املاکی میرن یه خونه شیک رو میبینن و با دخالت دوست لیلا قرار میشه که کرایه رو نصف بدن ولی کل کرایه 1 سال رو یه جا پرداخت کنن. اوستا ادریس شاهد خودشو به کنعان نشون میده که کنعان رو دنبال خودش بکشونه. کنعان به لیلا زنگ میزنه و میگه همون مرد رو دیدم و دارم توی جاده دنبالش میکنم. لیلا میگه باشه منم میام. ادریس اونا رو میکشونه به یه جاده جنگلی و میرسن به همون رباتی که دیشب پیشش بوده. ربات داره صحبت میکنه و میگه من یه ربات امنیتی هستم. در انتها به یه کلبه میرسن و لیلا متوجه میشه که اونجا کندوی عسل هست و میگه من آلرژی دارم به زنبور عسل. اگر نیشم بزنه حالم خراب میشه. میرن داخل کلبه و متوجه میشن که زیر شیربونی یه چیزی هست. کنعان میره بالا و با یه اتاق پر از عروسک و اسباب بازی مواجه میشه. لیلا اونجا چند تا عکس پیدا میکنه که توی یکی از عکس‌ها پدرش همراه حمدی آتیلبای هستش. زنبوری که اونجا کندو داره لیلا رو نیش میزنه و لیلا حالش بد میشه و کنعان میبرتش بیرون و لیلا بهش میگه یه آمپولی توی ماشینم دارم باید بری اونو برای من بیاری وگرنه من میمیرم. کنعان میره شیشه ماشین رو میشکونه و آمپولو میاره و میزنه به پای لیلا. توران میره دنبال شاهد میگرده و مغازش رو پیدا میکنه و میبینه که بسته است. از مغازه بغلی پرسجو میکنه و شمارش رو به اونا میده که بهش خبر بدن. مغازه‌دار میگه 2 هفته پیش یه مردی اومده بود به اسم کمال بود چی بود خبرنگار بود سراغ این آقا رو میگرفت. توران عکس پسرش رو نشون میده و مغازه‌دارم تایید میکنه و میگه آره همین بود. ولی شبیه ولگردا بود. سر و بعضش هم اصلا مناسب نبود. کنعان لیلا رو میرسونه بیمارستان. توران به دفتر مشاور و روانشناس میره و میگه یکی از نزدیکانم وقتی که بچه بوده بیماری روحی روانی سختی رو از سر گذرونده. دکتر لیلا به کنعان میگه سر وقت آوردینش. اگر 10 دقیقه دیرتر اومده بودین نمیدونم چی میشد. آمپولم تاثیر داشته. چند ساعت زیر نظر میگیریمش بعد مرخصش میکنیم. توران به روانشناس میگه برای بیماریش تشخیص اختلال شخصیتی داده بودن. خودش میگفت که یه بچه دیگه به اسم دوان درونش زندگی میکنه و باهاش حرف میزنه. مدت طولانی تحت رواندرمانی بود. بعدش هرچی که میدونست رو فراموش کرد و انگار که با رواندرمانی حلش کردن. وقتی که بچه بود ضربه روحی شدیدی خورده بود و بعدم به فرزندخوندگی گرفته شده بود. خودش هم الان نمیدونه که فرزندخونده است. لیلا به هوش میاد و کنعان بهش میگه باید اینجا استراحت کنی. اکیپ رفتن اونجا و دارن حلش میکنن. توران از روانشناس میپرسه راستش من یه سوالی از شما دارم. احتمال داره این بیماری وقتی که سن این شخص بیشتر شده مجددا تکرار بشه؟ روانشناس میگه بله، خصوصا به طور خیلی قدرتمندی. شک دارین که دوباره برگشته باشه؟ توران میگه هنوز نه. ولی میترسم که اون شخصیتش برگشته باشه. فیلم برمیگرده به صحنه قتل که حمدی از کنعان پرسیده بوده که تو کی هستی؟ تو همون خبرنگاره هستی؟ کنعان درون خودش گفته بوده که نه من دوانم و لنزهای آبی رو هم خودش به چشم مقتول گذاشته بوده. توران بچگی کنعان رو به خاطر میاره که بهش میگه بابا ببین من خوب شدم. لیلا عکس پدرش با حمدی رو نگاه میکنه و یادش میاد که پدرش راجع به پرونده حمدی آتیلبای ازش سوال کرده بود و فهمیده بود که دخترش روی این پرونده کار میکنه. کنعان به لیلا میگه بهتره که یه خورده دیگه توی بیمارستان بمونی. لیلا میگه نمیتونم چون که یه قاتلی اونجا بیرون هست. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتون هم بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.